هول میره. یه مدل کاشته، یه مدل دیگه هم از وسط گرفت میگیریم، خیلی ریز هول میدیم بره داخل. پنسو نباید خیلی فشار بدیم، گرفت له میشه، گرفت کات میشه. بعد وقتی هم گرفت میره داخل یک بالا پایینش میکنیم که این ریشه ها تماما صاف بشه. این کارا زمان بره ولی وقتی مو که در میاد خیلی قشنگ تر. تک ریشه ها رو سعی میکنیم بغلش که مو داره و ما لابلا زدیم بکاریم. 3-4 ریشه هایی که داره رو وسط میکنیم که سر پر بشه. بچه ایشون خیلی موهاشون ضعیفه، با اینکه ریشهاش خیلی زیاده ولی ضعیفه. خیلی نباید پنسو فشار بدیم چون ریشه ها ترده میشکنه. از کمر که بشکنه به هیچ عنوان مو در نمیاد. بعد وقتی همینجور گرفت میره داخل نباید ولش کنیم به امان خدا. باید حتما درش بیاریم. این قسمت بالایی گرفت باید بیرون بمونه وگرنه مو از داخل رشد میکنه و تو خود سر میپیچه، عفونت میده، فولکول میشه، کلی اتفاق میفته. این 5 ریشه 6 ریشه ها رو میاریم وسط سرشون که خالیه میکنیم. الباقی نه، مرتب از یک طرف که استیک خالی نمونه. کاشته قوتت کوچیک شد بهش. مریضم حالش خوبه خدا رو شکر میخنده. اینا هم که چربی موه اینا رو نمیکاریم، میره روی گوز خفه میشه.